تا در مرگ به چوبی اگر قصر زمین داری، اگر چاقو اگر درویش اگر ملک جهان داری. السلام علیکم وطندارای عزیز، در هر سرزمینی که هستین انشالله که جور باشین، صحتمند باشین و یک زندگی خوش و آرام داشته باشین. من نمیفهمم که بگویم به این گزارش ما خوش آمدین یا خوش نامدین. یکی از گزارش هایی که مرا در امی شروع گزارش خیلی ناراحت ساخته، منتها گپی است که اگر ناراحت هم میشیم این هم از جانب پروردگار است، اگر خوش هم می باشیم این هم از جانب پروردگار است. از دیشب به این طرف که در صفحات اجتماعی هم موضوع آتش سوزی سرامینه یا هم لیسه مریم یا هم مارکت لیلامی لیسه مریم در صفحات اجتماعی دست به دست شد، خبرش منم خیلی ناراحت ساخت و ما هم تصمیم گرفتم گفتم میرم به لیسه مریم، حداقل در کنار مردم ما خو می باشیم اگر هیچ کاری نکردیم و شما را هم آگاه میسازیم. و در جاهای که آتش سوزی نیست، این آتش سوزی بسیار بزرگم میتونه که برشان یک الگو باشه که از این به بعد دیگه متوجه باشن که کدام مشکل در قسمت آتش سوزی برشان خلق نشه. به این خاطر ما هم آمدم تا ببینیم که وضعیت چه رقمی است، اما خدا کنه که خسارات جانی نداشته باشه. مالی خو بدون شک که در این تصویرم که شما مشاهده میکنین اینجا تقریبا بیش از 100 دکان گفتن، آمار دقیقش من نمیدانم که باز ما همراه مسئول امی مارکت هم گپ بزنم ببینیم که وضعیت چه رقمی است. خدا کنه که خسارات جانی نداشته باشه. مالی هم خاله در این شرایط میفهمین که مشکل است، 10 افغانی پیدا کردنش بسیار سخت است. همگی سرگردان میگرده. شاید امیل از ادم کمرم شما دوده میبینین که بعض چیزا هنوزم درست یعنی مهار نشده از طرف اطفایه. خدا کنه که اطفایه کابل هم سر وقت رسیده باشه، منتها هیچ چیز در این میدانی که شما میبینین نمانده. من مسئول پیدا بکنم، شما تصویرها را ببینین، خدا کنه که ناراحت نشین، حال چیزی که شده دیگه. دل غافل بکن توبه که مرگ اندک در کمین داری، به آن خود مشو غافل که جای زیر زمین داری. که بالا آمدیم تو لمبه بود. شکر الحمدلله. این مردم چه حال را چه رقم شده، سک خراب شده کل جای. ولی این مردم بیچاره مسکین آواره کلش آمده بود گریه میکرد. دیگه نمیفهمیم که دلیل اصلی از چی بود. تا هنوزم خب پاکاری جریان دارد. آتش سوزی هم قصدن میکنن. یک آدم اینجا چیک میده، 2 تا بیادرها بود که بیای به کمکم برسه. این دست بلند که قهرمان هستی. این تو امو در گرفت بیادر سوزن که بگی در دست من نمود. با نماینده به چی تفاهم رسیدین؟ 12 میلیون هم بته ما خوش هستیم، مغمنیم هم که بته که بیادر با ما یک چیز شود. همین شما مرا دوست دارین یا نه؟ در کنار ما وکیل صاحب عمومی بازار لیسه مریم هستند. اول با ایشان معرفی میشیم، بعد از او هم سوالای ما خیلی زیاد است. خدا کنه که قابل تشویش نباشه. وکیل صاحب صبحتان بخیر باشه. صبح شما بخیر برادر عزیزم. بسیار تشکر. اسمتان بگوین وکیل صاحب. وکیل اشرف عظیمی، وکیل عمومی منتخب بازار لیسه مریم. بسیار تشکر. چند سال است که وکالت همین بازار لیسه مریم دارید؟ تقریبا یک مدت 10 ماه میشه.
دما میشه. این چندمین آتش سوزی است در لیسه مریم در این مدت دما؟ ای خب بر دما اینمی بار دوم است. چند وقت پیش بود پیش مخفی بدخشی یک آتش سوزی در اوجام شد صورت گرفت ولی او بازه قدر خساره نداشت. اینی مارکت نامش چی است؟ مارکت لیلامی سرمینه. مارکت لیلامی سرمینه. مربوط به لیسه مریم هم. مربوط به لیسه مریم. دلیل امی آتش سوزی چی است؟ در هر قسمت کابل ما شما بارها شاهد بودیم، بیننده ما شما هم که آتش سوزی صورت گرفته. اینمی دلیلش چی است و دلیل آتش سوزی امشب چی بود؟ والا دلیلش اصلی کسی گفتن نمیتونه. خب مادا اینجا برق نبود، هیچ برق اینجا کسی نداشت. دیگه مشکل آتش سوزی که بود دیگه تو کسی اینجا استفاده گازی پیکنیک چیز دیگه هم نمی بود. دیگه نمیفهمیم که دلیل اصلی ازش چی بود. تا هنوز پیدا نکردیم. نه تا فعلا نمالم. بسیاری وقت از اثر شارتی برق می باشه یا یک لاین لوت می باشه، یک جرقه میکنه و این مشکل خلق میکنه. اینجا تو کدام چیز بوده؟ نبود اینجا هیچ، نه برقی بود نه لاینی بود نه چیزی بود. چی حدس زدین که مشکل چی بوده؟ والا مشکل تقریبا یک ای سال پیش بود تا تقریبا مکمل این مارکت هم یک آتش سوزی شده بود. دیگه در او وقت هم نمیتونی یک چیزی شد. او وقت یک کسی دعوا داشت اینجا غاضب بود. دیگه فعلا دیگه معلوم نیست که چی رقم است. اما کسی که زیادتر خساره‌مند شده چقدر بوده؟ والا تقریبا شاید از 10 لک بالا بوده باشه. از 10 لک؟ یعنی تو کسی بوده که اینجا 10 لک سرمایه هم داشته؟ از خودم مبلغ 10 لک و 20,000 افغانی فرش بود، قالین بود، چیزا بود. اینمی کانتینر که مشاهده میکنی مکمل از من بود تا هیچ چیزی در این جور نموند. فروشی بود فقط خاکستر. شما هم دکان دارید؟ جانا دکان دارم، فقط از ما صبحی اومدم خاکستر جمع کردم بس. دیگه تو چیز نبود که ما رو بگیرم. صحیح. همین آتش سوزی که صورت گرفت، باز شما را کسی خبر کرد آمدین هم شو یا خانه نزدیک بود، فقط تا ما خود تا وقت شو از ما بود فروشی است که مالا رو جمع میکنم یکم وقت میشه سر ما تا می دکم ماشین نمیجا بودم دکم ماش خانه رفتم یک 5 دقیقه خانه ماست را زیاد نیست. تا اونجا که می رسیدم وقتی ما دیوام زنگ زدن که تو بچه تو گپ شدم. ما گفتم والا نه طرف های ما خود خیرتی است، این میال ما خود دکان بودم. آمدم که در 5 دقیقه این میاد شدی بسته مسارای سوخته. ای دیگه تو کاری نبود که ما تا در روز کانتینر رو باز کنم که آتش یک دفعه زد مرخونم خراب. صحیح. وکیل صاحب برای اطفایه سر وقت رسید، وظیفه‌شان را صحیح انجام دادن؟ والا اصلا اطفایه هم به سر وقت رسید. حوزه 11 حوزه استخبارات و خصوصا ناحیه 11 حافظ مرجان مکمل پرسنلش آمده بود. از مراقبت، از انجینیری و از خدمات شهری مکمل پرسنل و از جواز مکمل هم اینجا موجود بودن. شب در کنار ما از حوزه مکمل تا صبح در اینجا پیرداری مردم کرد. یک تعداد کسایی بود مالایش کلش در روی سرک یک تعداد کشید تانست کشیدن. باز اونمو را تا صبح نگهداری کرد و بیادر ما ازشان یک جهان سپاس تشکری میکنیم. بسیار تشکر. چه گفتنی دارین برای این دکاندارایی که اینجا است؟ والا فعلا دیگه چیز گفتنی نیست، دیگه صبر جمیل میخوایم از پروردگار برشان. خساره مالی است، جانی نیست. امیرم شکر میکشیم که مالی است و از جانی نیست. نمی هم شکر میکشیم که بیادر خود ما زنده هستیم، صحت هستیم. بسیار تشکر. بخیر باشید، زنده باشید، سلامت باشید. تشکر از شما هم. باش که این طرف هم تصویر داشته باشیم برای بیننده ما و اما قسمی که وکیل صاحب گفتن جز زمین خشک و خالی. امیرا از این طرف تو که زودتر بر از اینجا. امی کراچی چندم است که میبری؟ دهم کراچی. دهم کراچی. تشکر. برو بخیر. حالا سلام. کشیدن هر کدام از هر دکان از ساعت کراچی مال کشیدن. مال این کل اینمی خاکستر گشته. لباسای شما پاک است، فکر میکنم تازه رسیده. نه ما وقت آمده بودم خب دست نمیشه. ای چی کنی که شما هم دکان داشتید؟ همینجا بچهای مامای من یاد داره. خبرشان آمده که بگیرید دیگه. دیگه چی کنیم؟ آمدیم که اینجا ببینیم کل زندگیشان تباه شده. کل مال آلشان رفت به شهر اکثر. خانه شما در لیسه مریم؟ خانه به طرف خوجه بغراست. امی دمی منطقه زیاد آتش سوزی میشه. آتش سوزی هم قصدن میکنن.
نه این گپ دینامیج است نه که یگام تا میگه در همین طرف چرا ما همین سوال رو پرسان میکنم از دل مردم ما که میگن بیا در این طرف زیاد آتش سوزی میشه چرا وکیل صاحب خود گفت تا هنوز پیدا نکردیم که دلیل اصلیش چی بوده همون تو کلگی همون رو میپالا جستجوی دارن که پیدا کنن همون قصدی کردیم قصدی کردن قصدی کردیم حالا ما فکر نمیکنم قصدی باشه چطور دل یک کس شب کمی کسی میره در بتاب اما تو این بردگاه ضرر برسونه تو اینجا بیا جماعت بیرحم زیاف هستند جان سلام علیکم ما آمد هستم یک تن از باشندای لیسه مریم دکاندار لیسه مریم هستم اینجا ما دکان داریم دیگه آتش سوزی تو دفعتاً صورت گرفت که در ظرف که در 5 دقیقه 10 دقیقه ما از خانه خود اینجا رسیدیم یعنی یک دکان فکر که در گرفته بودیم منطقه را مکمل گرد در گرفت هیچ جلاد دی پیدا نشه برق دولتیان که بوی نیست فعلا مردم ها کلش از سولر استفاده میکنن برق دولتی هم نداره کدام غلط خاص هم نداره که مردم میره در بدن هیچ حساب بدیم نامعلوم است یک چند سال پیش هم که شده بود و هم اینم تو سرگردمان اونم چند سال پیش هم اینمی قسم که شما میبینید اینمی قسم وقت هم در گرفته بود یعنی اون چند سال پیش هم تا بال معلوم نشد دلیلش هیچ حسابش معلوم نشد یک دفعه یک جای در میگیره گرد این منطقه فکر 200 دکان مکمل در میگیره یکیشان جور نمیمونه یعنی شما خودتان میبینید تصویر کلش مشاهده میکنید خودتان میبینید درد چند سال پیش از تابل از پیش ما نرفته کال دیگه درد داد چقدر سرمایه داشتی خود از ما دو دکان بود یکی ما 4 لک ضرر رسید یکی 3 لک چیز نمونده هیچ چیز نمونده یکیش پرده بود یکی لیلامی کلش عریق شده است خاکستر شده اینال چی میکنی اینی را بگو کال چی خواد شدی اینقدر سرمایه هم رفت شو کنیم دیگه باز از اثر باید جور کنیم دیگه یک چیز سرمایه سرمایه نیست قرض کنیم که بیاییم جور کنیم از دکان هم اینجا جور از نو این سرمایه را از کجا جز دربار الله دیگه چیزی نداریم به شکت است گپ دمیجاست نه حالا خیلی کلگی دمین فکر است که این خسوخ در گرفت حالی بعد از این چی رقم جور کنی این منطقه بسیار مردمای غریب فقیر و مسفکر کنیم از این مردم مال به قرض میاره اول خودمان نیمش اوگرایی میاریم قرض میاریم و ما اگر هم چی کنیم رضای خداست نه مردم سر پای شده بود اینمی آتش سوزی که 4-5 سال پیش صورت گرفته بود نه مردم سر پای شده بود نه سر مردم یک درجه جایداد جور کرده بود یک درجه مالش زیاد شده بود او هم نیمش قرض نیمش نه تو مردمای پیسه دارن که بگید این منطقه نبود که دکانای لوکس داشته باشه سرمایه زیاد داشته باشه کلش فقیر مردم بیچاره بود اینجا تو نفرای زیاد نبود که پیسه دار بیا توکل به خدا چیزی که رضای الله باشه بخیر باشید کاکای من تازه اینجا رسیده میخواد کمی قصه خود با ما شریک بسازه کاکا خوب هستی؟ بله صحتت خوب است؟ خوب است بله تشکر نام چی است؟ نامم داوود است کاکا داوود خانه کجاست؟ خانه دم بلاکای خرخره دم بلاکای سرمین هستی؟ دم بلاکای دورتر از اینجا کمی دورتر برق طرف هستیم یک 2-3 کوچه بالا است نه؟ خب چی شده بود اینجا که گفتی قصه میکنم؟ شاید بود که یه دفعه زنم بیرون من آمد پدرم وی آتش گرفته ما تو کوچه را دارم یه بچه های ساچ است گفت حالا بالا میریم که بالا آمدیم تو لمبه بود بعد میتوای آمد گل کرد یعنی بسیار خطرناک بود بسیار خطرناک یعنی اینقدر آتشش قوی بود که شما را این از خواب بیدار کرد نه خواب نبودیم چیسته بودیم یعنی آتشش معلوم میشد از دور از دور بلاک این 2 ساعت دیگه معلوم میشه 2 ساعت میدی یا سوم دو بلاک خوصی معلوم میشه که آتش است جای آتش گرفته اونو معلوم میشه باز شو خیست نامدی نه زنه نمان اگه نمی آمدی میان سیل میکردم من یک ساعت بعد دیتوای آمد امید پای و پوشکت کلا گیره گل کرد حافظ جان اینجا که یک امو از شوک آتش شد نه یک آدم اینجا چیک میداد 2 تا بیادرها بود که بیایه به کمکم برسه ما دکانش خواست کرد کش کردیم هرچی تو پای پرده بود هرچی که میکردیم قاق باندم دیگه گفتم کاکا چیک ندن تو خلاص دیگه نمیشه چیزی از دست ما نمیآید خلاص سپرد تا بالا بکو دیگه ما هم نمیفهم چی بگویم در این تو حالات آدم نمیفهمه که چی کنه ما مردم بخی گیج می باشه
فکر یک رقم میره که زودتر کجا را ما بگیره زودتر مردم بسیار سرگردان میباشه که چی کنه است دست به پاچه میشه. ما خو یک دست ما گوار است نرقمن یک پای ما مایی باش یک چشمه باز نمیرقمونم که تو بچیم خود میبرم بیرون که میدلا که دادم سی میدیم تا اینجا نمی سرک چول است یادم موزانم گفت قدم نمانی قدم خدا نماندم برو خوب شد که هم خانمت نماندید که سمی آمدی چی میکردی؟ بسیار تشکر. بسیار تشکر. اینجا هم هر کسی آمده و یک بیل گرفته اینمیجا بیل زده رایز من نفهم پاک میکنن یا چیز را میپالن تو باش من امرای اینمی چوچه گپ میزنم چطور هستی چوچه؟ خوب هستم. جانک جور است؟ نام چیست؟ صدیق الله. صدیق الله. صدیق الله چقدر بچه با غیرت هستی؟ هستی؟ یا نه؟ خانه تان کجاست؟ اونجا. اونجا کجاست؟ من ندیدم ولدمی از این منطقه است؟ خاکستری. دروازه خاکستری؟ خب حالا تو اینجا چی میکنی که آمدی؟ که تو چبلق آمدی؟ کار میکنم. کار میکنی؟ با کی؟ با خود یا با دیگه؟ با خود. با خود؟ خب چرا کم کار میکنی؟ با خود کس پیسه میده؟ نه. نه. حالا خیلی پاکاری را اما تو به خاطر که پیش خانه تان است پاک میکنی؟ کس پیسه هم نمیده؟ نه. مفت کار میکنی؟ حالا تو به خود کار میکنی ولی مفت؟ این چه رقم است؟ با کارشان هم میکنن نخواه پلاستیک فروشی هم میکنن دمی مارکت؟ حالا میخوایی دیگه که دلشان به دست بیاری که باز مارکت جور شد اندیوالی باشه؟ از همین خاطر؟ خب حالا خدا سیاه کردی یک جوره کرمه چه بود خوب بپوش قربان احساس است الان خانه الان خانه میرم حمام میکنم الان خانه میری حمام میکنی ها؟ این خانه بری لطت میکنن نمیکنن باور کن خانه بری اون پایت هم سیاه کردی حداقل ایره به کلانا بان کیا پاک کنه صحیح اما قربان غیرتت این دست بلند که قهرمان هستی این بلند که دست این متافرین سعی کنین که قربان احساس وطندارای ما اینمی آتش سوزی شده هر کس سرگردان است هر کس میایه که یک تا چیزی مانده باشه او را ببره ولی اینی لالا را ببینین نه کسی برش پیسه میته نه کسی گفتش پاکو از خانه خود آمده اینمیجا بیله گرفته خب با اینی دگاه چی گفتنی داری کسایی که از را تنبل است کار میکنن کار میکنن خب برشان نمیگه که اینجا کار کنین مثل عمر آره عمر که کار نمیکنه نمیکنه نه فهمان عمره نه کار نمیکنه پدرش کار میکنه و خودش کار نمیکنه خودش کار نمیکنه تشکر صدیق جان بسیار تشکر بخیر باشین خب چی شده؟ ایره با مثل بیادر داره تشکر از خب هرچند که من واقعا ناراحت شدم امروز یکی از گزارشایی که زیاد مرا جگرخون ساخت یکی که امی هر جایی که میریم که از بیکاری میگن همیشه میگم که امی امارت اسلامی را خدا توفیق بده که برای مردم ما زمینه کار مساعد بسازه یکی دوم کسی که تاوان میته کسی که تاوان میکشه کسی که خسارتمند میشه خیلی جگر مخون میشه شاید از منی که از دیگه کسا به خاطر که ما یک کشور اسلامی هستیم یکی به دیگه خیلی رواداری داریم یکی دیگه ما را دوست داریم یعنی مردم دوستی ما هست یگام تو اگر میگن نیست من میگم هست چون ما خیلی به می چشمایم دیدیم که ما یکی دیگه خود دوست داریم گپ چی است درد مشترک است یکی از سابقه دارای 30 سال میشه که کانتینر داره داشت البته دیگه ای که قصه چی از باز خودش میکنه در اینمی قسمت مارکت لیلامی بیایم که اول یک معرفی شیم اسم ما حبیب‌الله متقاعد سال 1370 1370 بله سابقه دار همینجا بله
از چند سال به این طرف اینمیجا کانتینر داشتی و در کانتینر چی داشتی در اینمی مارکت لیلامی لیسه مریم؟ دم گشت اول که بیادر یک بار دیگه ما همین مزار چشیدیم. قالین داشتم 50 تخته سایکو کلی سازی دم یک کانتینر کار میکردیم. امو در گرفت بیادر سوزن که بگی در دست من نبود. دفعه اول اینال اینی چشیدن دومیش. چقدر وقت پیش بود دفعه اول آتش سوزی شد؟ دمو زمان این چی بود؟ چند سال بود دمو زمان؟ آفرین 7 سال پیش اونو می یک دفعه دیگه هم در گرفت. دلیل او دفعهش معلوم شده بود؟ معلوم نشد. اینجا ما رسانه کل عکسای ما را گرفت، سور حساب ما را گرفت، بیادر از ما پرسان کرد. باز رفت گفت ما از طریق شاروالی باز قد شما کمک میکنیم از طریق دیگه نه کمک دیدیم نه چیز. گپی بیادری. درست. اینالم دم کانتینر ما برو سایکو قالینام در گرفته، سرتوچکی ها در گرفته، ماشینای کلی در گرفته، تمامش در گرفته. ما در پل خمری بودم برای ما زنگ زد گفت که بیا که دکان در گرفت. یعنی خود تیجه نبودی هم دیشب؟ نه اون ناسای من خدا عاجل رساند. خدا عاجل حال رسید. و خود من به خدا اینی رو برای تو وقت میگم هم شکر دارم هم چربی خورم. وضعیت من خراب است. شفای عاجل برات میخوایم. چقدر سرمایه دمی دکان کلیس؟ دمی دکان دمی دو پیر از سوختگی بی وجدان باشم که 15 لک روپیم سوخت. در دو پیره؟ در دو پیر. خب دفعه قبلی یک طرف. حالا فعلا همین 5 لک روپیه خسارم رسیده. 5 لک روپیه. بدون که لیلامی ها در پشت سر از این مردم. این 5 لک روپیه چی بود؟ قالین بود. گوشت و سرتوشکی بود. این توشکایی که بیادر در روی اینچه که فرش میکنه 6 دانه سرتوشکی. سرتوشکی های بیادر کلش بخملی. ماشینای کلی بود که هر ماشین کلی ما 50,000 60,000 خب یعنی قیمت داشته دیگه. بله. که میگه 5 لک روپیه خب ما چی اورم پورا میکردم. دقیق دیگه. همین کلی تو رو میآوردی که امیر کپی کو. ما چی کپی میکردم خودم ماشین. بگین حالا هر گفتنی که داری ما سوال کو سوال تا جواب میدم. 30 سال هم است که ما در این منطقه است. یه چیزی که رضای الله است اینجا یک تعداد نفر دیگه هم در مستختگی اول اینجا را قصد داشت که بلند منزل جور کنم. نتونست. همین گپی بیادری. اگر نه شما سعی کنین یک سایه ای ده گلند پترول هم در نمیگیرن که چطور یک دم سایه از او کنج تا ای کنج کل دنیا در میگیرن. یعنی یک گپی هست به نظر؟ حتمی. دمی چند روز میشه که چوکیدارا تبدیل شده. من خود نبودم. 3 روز میشه که چوکیدارام تبدیل شده. قربان. امو که خود چوکیدار بود هیچ گپی نبود. ایره که تعیین کردن دیگه والا کردن. خب یعنی تا هنوز معلوم نیست. نه دیگه. قضاوت نمیشه دیگه. من سال ما برای خود چی دشمن بگیرم بیادر گفت. ما چی را گفته بیدم. گفتم در محلم نبود. چای میخورین چایتون میدم به خدا که درو بود. گپی بیادری. تشکر از اینکه با ما هستین. در 2 قدمی و 3 قدمی اینمی مارکت لیسه مریم اینی خانه ها را که شما میبینین گفته میشه کسایی که در اینی خانه بودن دیشب واقعا خیلی ترسیده بودن. ما میخوایم که اون طرف پیش برم منتها یک موضوع است که کسی از این باشنده ها امروز ما نخواستن صحبت بکنن. یکم پیشتر میریم و یک چیز دیگه لالا یکم اکی طرف شایم کمی تصویر ببینن. ما زیادتر از این موضوع جگرخوریم به خاطری بود که خدا کنه که این طرف خانه ها در این آتش سوزی خسارمند نشده باشد. کراچی هایی که آینای کونه جمع میکنه از کوچا تو باش ما همراه چطور هستید حالا؟ جور هستی شکر الحمدلله. این مردم چه حال را چه رقم شده سیک خراب شده کل جای. ما مردم یک غربکار هستم یک سیروین یا میته یا نمیته مردم. ما غربکار هستم یک سعی غریبکار نام چیز؟ عید محمد هستم نامه. بشک چه خوب نامه داری. عید محمد جان. حالا اینه تو تا میگن چوب مو تو خواهی میکنه چوب چی میکنی؟ چوب پخاری را دار میکنم. یک غربکار هستم در شو اتاق میرم پخاری را دار میکنم. صحیح. حالا تو چند بجه اینجا رسیدی؟ اینجا
اینجا 7 رسیدم وقت 7 بجه رسید. 7 رسیدم بله. خب اندیوالای تام از چند کراشی؟ همدیوله ما نیو کراچی است. حال به خاطر چی جا آمدی؟ به خاطر اینم یا مردم یک کلاین میته یا نمیته سه که یک کلاین هم نداده مردم ها چی کنم دیگه. حالا اینم تو یک وضعیت که شده. تو خوش هستی یا خفه؟ ما خفه هستم اینم حالا سه که اینم چیز سه که مردم کل مردم خفه است. خفه است بله. ما از همون خاطر تو سرچپه سوال کردم که تو بگویی خفه هستم که تو نگویی من خوش هستم تا این خوش نیستم خفه هستم ما خدا نکنه خرابی رسه که مردم سه که چه رقم گربار میشه. حالات سه که خیر باشه. حالا کدام زراین خریدی؟ کمک پیش خریدم یک کنم سیرم که خریدم قماد خریدم قماد دادی مردم غربی نیست چی کنم دیگه. از او کسی که دکانش در گرفته چه خیر است دیگه. کاکایم خانهشان دمینج است. وقتی که شو آتش سوزی شد ای که دیگه چی شد خودش قصه میکنه. برام اول نامتون بگید. نام خرم است، پدر محمد صادق است، کارمندای افسر است. و دوم ازی که ما شو دمی عینک دیدم دمی شیشه دیدم یک و گفت خیلی آسمان هیچ تو سرخ میزنه. امی بر آمدم گفتم والا نه امی پشت خانه ما خیدر گرفته. اینجا که آمدم نیم کدان سرک لنبه از بسیار دیگه زیاد. و ما گفتم خیلی بیچارم در گرفته این خانه از اون. تا اونجا خدا رساندم که شعله آتش بسیار زیاد است. بسیار زیاد است. ولی این مردم بیچاره مسکین آواره کلش آمده بود گریه میکرد. سن مال خود میدید گریه میکرد. راستی که خودم هم طبیعتم خراب شد دیگه چاره نبود. البته بعد از یک سوختن در جریان ختمش همین موترای چی آمد اطفایه آمد. اگر مرحله اول میرسید قدر نمیگرفت تال خورد. یعنی که اطفایه کمی دیر رسید. رسید. هرچند که وکیل صاحب گفتن اطفایه آمد کار خود کرد منتها آتش بسیار قوی بود. تا آتش بود که تو میری خانه مسکین هم کلی زنگ گرفت. خدا کنه که این خانه ها خسارمند نشده باشه. والا نه شکر نشده. هیچ خانه در اینجا بیخی دل ما جمع باشه. این که نشد به فهمی که هیچ خانه نشده. این خانه دیگه این دیوار بیخی نزدیک به اینجا بوده. یک اونم درخت‌ها معلوم میشه که کمک اما شعله آتش رسیدش. بسیار تشکر. چای بخورید. بخیر باشید. مهمان ما شوید چای. با عزت باشید. خیلی متاثر شدیم دیگه. حالا چیزی که شده دیگه. تشکر از کلتان. بخیر باشید. بخیر باشید. تشکر از اینکه با ما هستین. یک موضوعی که همگی هم تو سرگردان پشتش میگرده به خصوص رسانه ها آمار یا ارقام دقیق دکانایی که در اینجا است که دمی آتش سوزی خسارمند شدن اینمی را میخوایم بفهمیم از نماینده عمومی همی مارکت لیلامی فروشی لیسه مریم. وقتتان بخیر باشه. بخیر باشه. سلام. اول به من نامتان بگید. رجب خان. رجب خان. دقیقاً در اینجا ساعت چند بجه شب آتش سوزی صورت گرفت؟ 15 کمش آتش سوزی نبودم دن دروازه دو طرف آتش سوزی بر ما گفتن من نبودم شخصا اما بچه که دو تا گفت کاکا گفت من گفت ما آمدیم 15 کمش دم دروازه آتش سوزی یک دکان درد ما انداختیم هرچند کردیم خاموش نشد. خودت نبودی؟ من نبودم. باز گفت که اشرف آمد دیگه مردم آمد نور آقا چوکیدار آمد او انداختیم گل نشد تا که بر چیز اطفایی که ما زنگ زدیم تا وقتی که اطفایی رسید آتش بسیار بالا شد و اگر اطفایی آمد یک تا دو تا دیگه آمد تو طرفه گرفت اما این طرف تا کو طرف گرفت این خود کلش گاز است تکه بود دکانای چوبی بود این یه چیز نداشت گل نداشت خاک نداشت. این مارکت لیلامی چی بود در این مارکت؟ این مارکت لیلامی از قبیل مثلا جمپر کرتی طفلانه زنانه پتلون باز دودان دروازه سه دکان پرده با این طرف دکان خود من پرده پشت و شک قالینچه‌ای ساده تمام چیز داشتیم ما. دقیقاً چند دانه دکان بود؟ دقیق با ما همین داخل مارکت که با من خودم شخصا که من مثلا چوکیداریش در جمع مازدگیش که حسابش است نمایندگی میکنی؟ نمایندگیش 63 دکان بود. 63 دکان؟ داخل مارکت. بیرونش باز مربوط خود نمیشه؟ بیرون مربوط من نمیشه. از امی 63 دکان که امشب در آتش سوزی اینجا خب من دیدم میدانی
به یک میدانی تبدیل شده دیگه چیز نیست. نه هیچ چیزی یعنی نمونده، باز همیشه چیز مونده. این غیر چی مونده بود که ما یکم 50,000 پر آیین خریده بودم که سرم جور کردم پشت سرم از 50,000 پر ما 4,500 آیین کنه فروخته. مثل ما همین دکاندارا هر کدوم 1500 1000 آیین خود کد کرده فروخته. دیگه چیز نمونده. دکاندارایی که در اینجا بودن هر کدامشان خودت که نماینده هستی، یعنی مثلا من که در یک جای نماینده باشم همه گپ و سخن و منطقه برای من معلوم می باشه. هر دکان چقدر مثلا حدودا سرمایه داشت به نظرت خودت؟ تو دکان بود، مثلا دکان ما 5 لک سرمایه بود. در دکان اول بود و بعد 2 لک سرمایه داشت. پالیم دیگه دکان بود که یک ماشین داشت، مثلا که یک چند تا لیاف چیز 50,000 سرمایه داشت. یک ماشین داشت خیاطی میکرد، یک چند تا برقی و بعد بالا داشت 50,000 مثلا کل سرمایه‌اش بود. پالی از بیادر 1 لک سرمایه از پیشتر دین روز مالاخ کشید دکان به پرده جور کرد، ما چه مال داشت مثلا فعلا خالی بود. دنیا حالت قرار داره مردم. باز تا چند بجه شب دوام کرد؟ تا هنوزم خب پاکاری جریان داره. تا چند بجه شب آتش سوزی فقط هم 8:30 که شد اینجا آتش ختم شد. نماینده صاحب اول یک خود معرفی بکنین با سواد. کارشناسی حوادث بیولوژیکی و وزارت حوادث هستیم. غیر خسارات مالی خسارات جانی هم داشتیم یا نه؟ نه خیر نه. بر علاوه یک خانم اینجا آمد که به نام حلیمه که 50,000 خساره برم رسیده، ما دکان داشتم. آیا دکان داشت یا نه؟ ما خود دکانش ندیدیم، در ثبت ما نیست، در پیش ما نیست. خانم هیچ دکاندار نیست. یک خانم دندان دروازه بود، او به نام وحیده است. خانم شما دیدم اینجا؟ او نبود. او خانم مثلا در منطقه من ندیدمش تا فعلا. او که خودش میگه خانمایی که دکاندار است به ما معلوم است که یکیش اینجاست به نام وحیده است، دیگه اونجاست، اونجا دکانش است. یکی دیگه اینجا یک کرایه گرفته، یک خانم است که بیوست خودش امروز نامده دیگه از اون نسو. دیگه نماینده صاحب اینجا این دودی که شد زیاد خساره رسیده، تقریبا شما که میگین 63 دکان سوخته، به نظر شما محیط زیست آلوده ساخته. این در اطراف از سرای کدام کسی شده که او مثلا مشکل تنفسی یا دیگه برش پیدا شده باشه به شفاخانه برده باشیم؟ شما اطلاع داریم؟ نه خیر نه ما هیچ نشده کسی تا آخری که سوخت تا 12 بشم مردم بود کسی تکلیف نداره. نماینده صاحب هیچ نداره. تشکر نماینده صاحب از وقتتان که برای ما دادید. تشکر. و اینام خود معرفی میکنه. پیښ تر چار کې دولت وزارت د خطر کمولو د ریاست نه او خپل ځا د اورلګیدنې کارپوه یم راغلی دلته د ارقام کوم راپورټ د گزارش هغه جوړو اسمول خپل رهبری ته وړاندې. بخیر باشین. اینا لاس لگا گفتین. حال که مثلا شما به خاطر از آمدین که چقدر مردم مثلا در این مارکت خساره‌مند شده، با نماینده به چی تفاهم رسیدین؟ چی یادداشت گرفتین از اینا؟ چی گزارش گرفتین؟ گزارش که ما گرفتیم گزارش آتش سوزی که در گرفته بود تقریبا 45 دقیقه بود. باز دکانا که داخل مارکت در گرفته بود 63 دکان است تقریبا. اما بیرون هم دکانکا بود، کنپروشی بود دیگه، دکانای چی بود، اما بخاری و منقل و چیزا است. تقریبا به حدود 20 دکان در بیرون هم چیز شده در گرفتن. از 20 زیادتر باشه پلیس چون اساس زیاد است دکانا، خیلی زیاد است دکان منطقه اینی منطقه هم است، این منطقه هم است. یعنی چیزی که نماینده بگه برای شما همی 20 صاحب داره. در حدود 20 دکان چیز در گرفته طور مکمل شده، تخریب شده. درست. یعنی شما اینال به این تفاهم رسیدین که مثلا چقدر خساره‌مند شدن در مجموع؟ در مجموع تقریبا 25 میلیون خساره کل مارکت است. تخمینی است. تخمینی است. هنوز ثابت نشده. تخمینی است. سرش کار میشه؟ سرش کار میشه، باز هم ما کوشش میکنیم که یک ارقام صحیح پیدا کنیم. درست. یعنی در مجموع 25 میلیون خساره‌مند. 25 میلیون خساره‌مند. این مصرف از زیر حکومت پرداخت میکنه. باز این راپور ما پیش جناب وزیر صاحب ما میبریم، بازو تصمیم خود میگیرن. خب چی شوه و چی نشه؟ چی نشه. فعلا دیگه گزارش‌های ابتدایی است. ابتدایی است. تشکر. نماینده چی گفتنی داره؟ 25 میلیون دیگه اون تخمینی گفته نه؟ اگه 12 میلیون هم بته ما خوش هستیم. مغمنیم هم که بته که بیادر با ما یک چیز شوه. 50% هم که شود ایرا خندام کردی گفتی یک چیزی شوه کالی گپا دیگه طرف نه پیسه از مصرف. ما یک گفتنی داریم که خودش نماینده است و از دکاندارا است، کل مردم است. این باید خود احتیاط کنه. این کار که شده این سبب طول معلوم نشده.
خب شاید خود از طرف دکاندارای کار شده به خاطر به احتیاطی باشه یا دیگه چیزا باشه. این کلگی از نه به احتیاطی ما برق نداریم. دلیل شابال معلوم نیست. برق نداریم اینجا. برق نداریم، برق دولتی باشه مثلا لاین شارتی کنه. مثلا شب باش کسی نداریم که شب به پای بدر دکان خود صندلی بان یا گاز یا روز گرمی است کسی گاز نداره گاز خود روشن کنه که بشینه. خود چیزی است که جای دکان نیست که این خستاد تا بگه لیلامی سا و قال مقال کس بای میکنه. خود دیدی بازار لیلامی ده. یک سبب داره دیگه مشکل ما هم است که ما چوکیدار داشتیم. چوکیدار یک دفعه چوکیدار ما رو برش کردن کشیدن باز پس دیگه چوکیدار یک انسجام چوکیداری جور شده که چوکیدار میاره خودش تعیین میکنه. خودش اجاره گرفته چوکیداریش مثلا میار یک نفر مای 10,000 میده چوکیدار تو بیاد شب همیشه باش. ما همی چوکیدار 4 روزه که میگه چوکیدار نو شده. چوکیدار سابقه ما رو گفته تو از 1:30 شب بعد بیا. ما از شب تا 1:30 هستیم از شام 6 بجه. چوکیدار از طرف انسجام چوکیداری است از طرف حوزه است. دیگه ما همی چوکیدار هم یال امروز نشدیم که همی چوکیدار کی بود که بیایم ما بشناسیمش پیداش کنیم که بیادر تو همیشه وظیفه داری. دین شب برام گفتن که چوکیدار میای اونجا موتور قسطات میکنه یک لیزر مندازه میره. چوکیدار خیلی قسم نمیباشی خب بیادر آتش سوزی داره این پشت سرش خو بیادر کنکریت نبود. این خو این چادر بون کلش جمع کردید تو کشش کو چیر میجا آدم گوگرت مندازه میره. دیگه ما اینال چوکیدار نیافتیم که کی است چه رقم آدم است کی تعیین کرده. کل چوکیدار به از ما پرسان کنه که بعد انسجام چوکی پیسه جمع میکنه. بیا که بعد ما این چوکیدار بعد تصمیم کنه معلم سوال کنه بعد تو کجا بودی که می در گرفته. بسیار تشکر. نامده. بسیار تشکر. گفتنی دیگه باقی نمانده. دیگه گفتنی ما همیز از امارات اسلامی خواهش ما همیز که همین کمک قدم کنه که مردم بسیار بیچاره است. امیالی کسی هست که ما رفتیم خودم براش چوب خریدیم آوردیم که چوب استاد کو یک پرده بزن براش. پیسه چوب نداشت. 3-4 دانه چوب ما براش خریده مالی از جیب خود خریدیم تو 4 تا چوب استاد کو. اما قطعان یک آدم نداره. با دوم دیگه ما از امارات خواهش میکنیم که این دفعه ما رو اجازه بده که امیر اگه جور کنیم از امیر با ما از نایه حوزه اجازه بده که ما رو اساسی یک دیوال کنیم که دیگه این آتش سوزی هم گوگر زدن کرام میدادن. بله این مربوط مگرویاناست. ما کتابچه داریم از این کتابچه کرایه دادیم ما کرایه برش توزیع میکنیم. چند میدادن یک متر مربع 120 افغانی است. زمین 1 متر مربع 120 افغانی. یک دانه دکان دوی در نه هر دکان مثلا دکان ما 9 متر درازیش بود 3 متر برش 27 متر از ماست 2,500 کرایش میشه. فرق میکنه دیگه. اینا کسی کم از 2000 است 1000 است 500 است نظر به مساحت زمین دکان کرایه است. بخیر باشید. شما کدام گفتنی ندارید؟ نه بخیر باشید. بخیر باشید. در دقایق آخر گزارش ما قرار داریم. ما در آخر خواستم که خداحافظی ما در این قسمت داشته باشم چون یکی دو بلند منزله که در اینجا هست شاید تصویرهای شنیده باشین. در این قسمت بازم رشاد جان برتان نشار میده که بیشتر برتان واضح شود که کدام قسمت بود. یکی دوم خدا را شکر که خسارات جانی نداشته. رفیقای ما اینی کسایی هستند که ما امیال اینجا بسیار با مشکل تنظیم کرده بودم ولی با آن هم اینا مرا زیاد دوست دارن. یک چیز است که ما هیچ وقت نمیتونم که اینیا را بگویم از ما دور شوید. من اینیا را خیلی دوست دارم. همین شما مرا دوست دارین یا نه؟ بله. دستایتان را بلند کنید. خب کم یا زیاد؟ زیاد. خب اینال یک کمکی طرف شوین یک نفر اما تو بسیار کاکه و جانانه که ما گپ بزنه. کی از دمی بینتان؟ اینه به نمایندگی کلتان که یک نفر گپ میزنم. صحیح؟ بیا اونو بچه تو بیا. تو بیا. اینی مرا و راجز از دمی بین کلگی یا؟ اینال آفرین. اینال نام تا بگو؟ نام عمران است. عمران جان چند سال هستی؟ 12. عمران جان در کجا خانه تان است؟ در پیش پارک بی بی ساره. خب پیش که پارک بی بی ساره. خب چطور شد که طرف آمدی؟ اینجا تازه کورس آمدم. خب کورس چی میخوانی؟ انگلیسی. نام خدا. How are you? I'm fine, thank you. What's your name? My name is Imran. Where do you live?
است پارک سره. How old are you? 20. آفرین. یک چکچک خب بکنین کتش. امی بگو که من حفیظ امیری را دوست دارم. چه رقم میگی؟ I love حفیظ امیری. این یک چکچک دیگه هم برش بکنین. این خیر ببینین. چی داری تحفه برای ما؟ این توفی معظم همتان داره از طالبه همی است که مکتب دخترها را برای شما است کنه. شما رو نگفتیم که گوشه بره. گپ که همیشه ما رازار میته. ما را یک طرف دیگه برد. خب خیر باشه. خدا کنه که این مسئله حل شوه. شعر یاد داری؟ بله. میگه در وقت جان دادن پشیمان میشوم چون آگه مرگ آید پیش خوری آن دم پشیمانی سوا در مرگ به چوبی اگر قصر زمین داری اگر چاقو اگر درویش اگر ملک جهان داری دل غافل بکن توبه که مرگ اندک در کمین داری به آل خود مشو غافل که جای زیر زمین داری. چند نفر کار میکنن؟ چند نفر کار میکنن؟ کلتان دستای تا امی از کسایی که کار میکنن. خب این کسایی را که میبینید دستایشان بلند است کلشان اطفال روی جاده هستن. کار میکنن یا پلاستیک یا خلطه فروشی میکنن یا در اینمی جا میگردن. اینمی کلان تشویش از به ما. خداوند اینی وضعیت هم از بین ببره که یا کار نکنن در این سن و سال درس بخوانه. چند نفر مکتب میره؟ کل شاگرد مکتب. کلگی میره مکتب. کلگی میره؟ من نمیرم. تو خلاص کردی مکتب. خلاص کردی مکتب. چطور از دوره مکتب مزه‌دار است؟ نیست. نیست. چرا؟ نیست. استاد درس نمیدن. نکو غرض نگی. خب بیاین که ما شما خی یک جای خداحافظی کنیم. صحیح است؟ خیینال تا پالیم استاد شو کلگی رقم. اینمی برادرم یک پیام داره بعد از او هم خداحافظی خواد کرده. مهربانی لالا. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم شاهد د خیرخانې اوسیدونکی یم. د آریانا تلویزیون یو جهان مننه کوم چې دلته راغله گزارش وړاندې کړ. تاسو یو جهان مننه کوم چې تاسو راغله دلته گزارش هم واخیستل. دلته د لیلامي فروشي ور اخیستې وه. بیا یو جهان صفاست تاسو نه کوم چې دلته راغله د خلکو نظریات هم واخیستل د خلکو توقع هم واخیستله. مننه. ډیره مننه. مننه. خیر است. بخیر باشید. سلام علیکم. یک سلام ویژه و گرم زمستانی به همه هموطنان عزیز، به خصوص همون کسایی که در عرصه پاککاری شهر و شهرداری هستند، پرسنلشون و کادر رهبریشون. و از دولت خود خواهش دارم که همچو جاها را، همچو مارکت ها را، همچو جایی که اینم تو یک مارکت های بزرگ هستن معیاری بسازشانه، همراه با این که چه رقمی که از فاجعه جلوگیری شوه، همچو یک چیز را ما میخوایم دیگه شاهدش نباشیم. بله صاحب، دیگه شاهد از این تا فاجعه اولناک نباشیم. و السلام علیکم و رحمت الله. خداحافظ. تشکر از شما هم که تا این لحظه داشت کمی لالا چی میگه. صحتت خوب است؟ سلام علیکم. خوش جانک جور است؟ بخیر. نام چیز؟ منصور هستم. منصور جان. اینجا چی میکنی؟ اینجا قاری به مدرسه خواجه عبدالله انصار درس میخوانیم. بسیار عالی، بسیار عالی. قاری صاحب دیگه. نام خدا چی میخوانی؟ حفظ. نام خدا. چه حفظ کردی؟ 3 تا. 3 سپاره. 3 سپاره. همین آدم که حفظ کنه در چقدر وقت میتونه که حفظ کنه 3 سپاره را؟ میتونه که در ظرف 3 سال یا 2 سال یا 1 سال اینا مقدر حفظ کرده میتونه. قربان محبتت. کدام گپی اگه داری در خدمت هستی. نه بخیر باشید. خوش شدم از دیدن. با عزت باشید. تشکر از شما که بیننده گزارش ما بودین. ما یک عادت شده ای که هیچ کس را نمیتونم بگم نه که برو بیادر ما وقت ندارم یا وقت گزارش از این قبیل گپا. قربانشان که همیشه ما را حمایت میکنن. این قسمت هم که شما میبینین تمام چیزهای وطنی بگوییم که در این
مارکت لامی کاملا حریق شد یا در گرفت، همش انتقال دادن به بیرو و از اینجا هم به جایی که لازم است انتقالش میتن. خدا کنه که آخرین آتش سوزی در وطن ما باشه و در پهلوی از این بیایم خودمان کم محتاط باشیم، خیلی متوجه باشیم در این شرایط بسیار سخت اقتصادی که ما قرار داریم. اقتصاد کل ما ضعیف است. در این قسمت توجه بکنیم که کوچکترین اشتباه باعث از این میشه که برای ما بسیار مشکلات اقتصادی دیگه پیش شود، بس خدای ناخواسته خسارات جانی نداشته باشه. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل، خداوند یار نگهدار همه ما.